سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حالتون عالی باشه و سرشار از انرژی های مثبت باشین. خب امروز هم میخوام ببرمتون یه رستوران دیگه که بریم با هم دیگه غذاهاشون رو تست کنیم، ببینیم که چی دارن و چجوری هست. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشین. بعد قبل اینکه ویدیو رو ببینین حتما یادتون نره که توی کانالم سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید و با دوستاتون هم به اشتراک بذارید. بزنیم بریم. خب من قبل اینکه برم سفارش بدم فودکورت رو بهتون نشون بدم، یه سر ببینین چجوریه فودکورت ها اینجا. بعد من یه چیز باحالم بهتون بگم بچه‌ها. بعد اینکه خب مک به خاطر تحریمایی که اعمال شد و روسیه مجبور شد که بره، اومد یه ترفندی زد و فقط اسمش رو عوض کرد. اسمش شد بوکوسنا ایکوشتا، ولی این در واقع همون مکه با لوگوی جدید و اسم جدید. حالا چند وقت پیش KFC هم اسمش رو عوض نکرده بود، ولی خب اونم اومد عوض کرد و اسمش رو گذاشت روستیکس با برند جدید، با لوگوی جدیدش و اسم جدیدش. یعنی در واقع همون KFCه که اسمش رو عوض کرده. خب حالا منم برم غذا رو سفارش بدم که با هم دیگه تستش کنیم. خب بچه‌ها، من غذامو سفارش دادم. اینجا یه رستوران عربیه تو این فودکورته و غذاهاشون هم فوق‌العاده خوشمزه است. مورد علاقه من اینه کباب عربی که واقعا خیلی خوشمزه است. حتما بهتون پیشنهاد میکنم. حالا من سفارش دادم، غذام که اومد کامل بهتون نشون میدم که چجوریه. خب غذا رو رفتم تحویل گرفتم. با سوپ خوشمزه‌شون شروع میکنم. اینجا سوپ چیچیویشنی رو داریم که به زبان خودمون میشه همون سوپ عدس یا دال عدس. حالا در کل محصول عدسیه. این سوپ عدس رو داریم، بریم اصلا اینجا تست کنیم. غلظت رو من خودم که عاشق سوپای غلیظم کلا. عالیه واقعا فوق‌العاده است. من خوشمزه ترین سوپ عدس رو اینجا خوردم. خب سالادش هم که یه سالاد خیلی نرمال و ولی خوشمزه است، با کلم و هویج و سس و همین. سالاد دیگه توقع زیادی نمیشه ازش داشت، ولی خب خوبه، خوشمزه است. خب بریم سراغ تست کردن غذای اصلی. اینجا یه سس هم براتون میذارن که به این صورت بازش میکنین. سسش خیلی خوشمزه است. زمینی هم که خوشمزه است، خوبه، ولی خب امروز یه خورده سیب زمینیش سرده، نمیدونم چرا، ولی خب همیشه گرم بود. نظر واقعی دارم، الان دارم تست میکنم همین رو دارم میگم. یه خورده سرده ولی خب خوبه.
بعد من نمه میخوام برم که بعد برسم به غذای اصلی. اون کنارش هم که خیارگوجه هست. دیگه خیارگوجه واقعا بذار براتون تست کنم اینا. خیاره دیگه، خیاره گوجه هست. این خیارگوجه که طعم عجیب غریبی نباید بده، همون خیارگوجه عادیه، ولی خب چیزایی که روش میزنن خوشمزه‌اش میکنه. مثلا روی یه خورده سماق ریختن که خب خیلی رو مزه‌اش تاثیر گذاشته و باحال کرده مزه‌شو، خوشمزه است. حالا میریم سراغ غذای اصلی، کباب عربی. براتون اینجوری میپیچن توی نون و اینکه خیلی خیلی خوشمزه است. خیلی هم میتونین اینجوری بخورین، بزنین تو سس، یه شکر، خیلی خوشمزه است. یعنی واقعا عالیه. هم میتونیم با سس بخورین، هم میتونیم بدون سس بخورین. واقعا خوشمزه است. این کبابشون عالیه و اینکه حتما اگه حالا توی روسیه اگه تو مسکو هستین بهتون پیشنهاد میکنم که امتحانش بکنین. اگه هم که نیستین خب میتونین از این غذا ایده بگیرین خودتون درست کنین. یعنی در عین سادگی میبینین تیکه گوش گذاشته، کنارش پیاز گوجه است و یه تیکه های سبزی روش. ولی خب به نظر من چیزی که خیلی خوشمزه‌اش میکنه اینه که روش سماق و اینا هم که میریزن خب خیلی تاثیر داره. چیزای کوچیک تغییرات بزرگی ایجاد میکنن و اینکه واقعا عالیه. حتما بهتون پیشنهادش میکنم. این تا اینجا. اینم از قهوه عربی. بریم که تست اینم داشته باشیم. خب اینم از قهوه‌ای که رفتیم و گرفتیم، دیدیم که داشت برامون میریخت. قهوه عربی با دارچین. چه عطری داره واقعا. عطر و طعمش فوق‌العاده است و من واقعا دوست داشتم. حتما به شما هم پیشنهاد میکنم که امتحان بکنید. واقعا عالیه. خلاصه به پایان ویدیو امروز هم رسیدیم. اگه سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنید، لایک کنید، اون زنگوله رو هم فعال کنید که من ویدیو گذاشتم براتون نوتیفیکیشنش بیاد. و اگه دوست داشتین این ویدیو رو با دوستاتون هم به اشتراک بذارید. حالا تو کامنت هم میتونید برام بنویسین که چه رستورانایی بیشتر مد نظرتونه دوست داریم ببینین که برم و اونجا رو هم بهتون نشون بدم. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.